بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه‌های دینی با موضوع حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته بیان شد بر این که یکی دیگر از حقوق مسلم قشر زنان همانند قشر مردان مسئله ارث می باشد. حق ارث و میراث متعلق به عموم قشر زنان و مردان می باشد و این حقی است که الله ذوالجلال اون را در قرآن کریم تقسیم و توزیع نمودند و همچنین این بحث یعنی بحث ارث و میراث در فرمایشات گرانبهای سرور بشریت علیه الصلاة والسلام بیان شده. بیان شد بر این که بحث ارث و میراث یک بحث بسیار مهمی است و یکی از مسائل حقوقی که در دین مبین اسلام به اون اهمیت خاصی داده شده و عرض شد بر این که آیاتی چند در قرآن کریم در شأن همین قضیه مهم، قضیه ارث و میراث، الله ذوالجلال در کتابش عنوان فرمودند. اگر خوب دقت کنیم به این نتیجه مسلم میرسیم بر این که در دین مبین اسلام به طور کافی و وافی حقوق قشر زنان بیان شده است و هیچ نوع نقص و نقیصه‌ای و اجحافی و ظلمی در این جانب عنوان نشده، هرچند که دشمنان دین اسلام، دشمنان قرآن و سنت شبانه روز زمزمه این قضایا میکنند بر این که دین اسلام در جانب قضایای مهم متعلق به قشر زنان اجحاف نموده و همیشه در واقع در رسانه های مختلف فضای مجازی و دیگر وسایل ارتباط جمعی همیشه دست به قلم می شوند و شمشیرهای زهرآلود خودشان برهنه می کنند بر علیه دین مبین اسلام، صرفاً نه به خاطر این که در واقع قلبشان برای بشریت و برای قشری از قشرها سوخته باشد، بلکه هدف این است که بتوانند با مطرح کردن این همه شبهه بتوانند به نقشه های شوم خودشان برسند و بتوانند مسلمانان و علی الخصوص قشر زنان و بالاخص قشر جوانان از دین خودشان، از عقیده خودشان دور کنند. پس هدف بزرگی است که دشمن دنبال می کند، اما اینجاست که یک فرد مؤمن بایستی زیرک باشد، بایستی که تحقیقی داشته باشد، بایستی که از
تلاوت قرآن کریم غافل نباشد، از دعا غافل نباشد، همیشه از الله ذوالجلال این را بخواهد که و دعا کند که او را بر راه راست و بر صراط مستقیم ثابت قدم نماید. ورد زبان یک انسان مؤمن ضمن اینکه انواع و اقسام تکالیف شرعی انجام میدهد، همیشه از خالق خودش بخواهد که او را بر دین و ایمان ثابت قدم نماید. چرا که این انسان مؤمن همانند یک درخت پرثمر و یک درخت میوه بسیار خوب، معمولاً درختان خوب و پرثمر و مرغوب زمانی که بادی طوفانی بیاید به اونها آزار و اذیت برساند. اما یک سری درختانی هم داریم که هر چقدر طوفانی باشد، هر چقدر شرایط جوی نامساعد باشد، اما برای اونها در واقع هیچ نوع تغییری ایجاد نمی کنند. فرد مؤمن چنین است. هر چقدر که انسان به الله ذوالجلال نزدیکتر شود، وابستگیش بیشتر شود، به او وصلت نماید، شیاطین جن و انس او را تعقیب می کنند که او را از عقیده خودش، از استقامت خودش باز دارند. اما یک سری انسان هایی که اسماً مسلمانند اما در واقع از قرآن و سنت دور می باشند، اهل عبادت نیستند، این گونه افراد در واقع کار شیطان لعین راحت کردند. دیگر لازم نیست که برای این گونه افراد هزینه‌ای داشته باشد، چرا که این گونه افراد متاسفانه خود به خود راه گمراهی و انحراف طی کردند. پس اینجاست که هر فرد مؤمن بایستی زیرک باشد و خودش تسلیم شیاطین انس و جن نکند. از این بابت دین مبین اسلام در جانب حقوق به طور عموم و علی الخصوص در مورد حقوق زنان هیچ نوع اجحافی روا نداشته. در مورد قضیه ارث و میراث همانطوری که عرض شد، الله ذوالجلال چندین آیه در قرآن کریم در اوایل سوره نساء نازل فرمودند، به طور کامل توضیح و روشن فرمودند. پس اینجاست که ممکن است از طرف دشمنان اسلام یک طرح زیرکانه‌ای باشد و از طرف دیگر متاسفانه یک نوع جهل و بیسوادی در بین بعضی از این مسلمانان باشد. از این رو اینجاست که دشمن با طرح زیرکانه خودش تا حدودی موفق خواهد بود و اینجاست که در نهایت ضربه خودش وارد می کند. در این جلسه می خواهیم در مورد دیدگاه اسلام در قضیه ارث و میراث ببینیم که اسلام در مورد ارث و میراث در واقع چه قضایایی دنبال می کند، چه اهدافی دنبال می کند. حال که متوجه شدیم و فهمیدیم که قضیه ارث و میراث به عنوان یک حقی از حقوق قشر زنان
در قرآن کریم و در سنت نبوی با شیوه روشن و واضح بیان شده است. الان ببینیم که این قضیه چه جایگاه خاصی در دین مبین اسلام دارد. اصلا چرا الله ذوالجلال خودش متکفل توزیع ارث و میراث شدند؟ فرمایش دادند که به عنوان مثال فلانی اینقدر بهره‌اش می باشد، فلان مرد اینقدر، فلان پسر اینقدر، فلان زن، فلان دختر. تمام این جزئیات الله ذوالجلال متولی تقسیم اون شدند. پس در اولین مرحله از مراحل دیدگاه اسلام نسبت به بحث ارث و میراث عرض میکنم بر این که با روشن کردن قضیه ارث و میراث در قرآن کریم تحقیق عدالت در بین مردم می باشد. همانطوری که دین مبین اسلام در نشست‌های گذشته عنوان شد بر این که دین مبین اسلام به عدالت قضیه ارث و میراث بین دو قشر مرد و زن تقسیم نموده است و یکی از اسما و صفات باری تعالی عدل می باشد، عدالت است و الله واحد عز و جل همیشه در قرآن کریم به عدالت توصیه می فرماید. اعدلوا هو اقرب للتقوی. توجه فرمایید، به همان گونه که الله ذوالجلال عادل می باشد بین بندگان خودش و این قضیه تقسیم میراث به حکمت الله ذوالجلال برمیگردد. از این بابت در دین مبین اسلام بحث عدالت بحث بسیار مهمی است. از این رو الله ذوالجلال در قرآن کریم می‌فرمایند عدالت کنید و عدالت به تقوا نزدیکتر است. پس اولین قضیه‌ای که در باب میراث می شود عنوان کرد این است که تحقیق عدالت در بین مردمی باشد و علی الخصوص که قضیه ارث و میراث یک قضیه بسیار مهمی است که بین اهل خانواده اتفاق می افتد. یعنی افراد در واقع بیگانه از یکدیگر ارث نمیبرند. این قضیه ارث و میراث صرفاً فقط و فقط بین خویشاوندان با توجه به هرچه قرابت نزدیکتر باشه، صله خویشاوندی نزدیکتری باشد، اینجاست که در دایره ارث و میراث داخل می شوند. از این رو تحقیق عدالت و این عدالتی است که خود الله عز و جل متولی اون شدند این است که این قضیه بین خویشاوندان مطرح می شود. حال که این قضیه مهم ارث و میراث بین خویشاوندان می باشد، بین پدر و فرزندان، بین مادر و فرزندان، بین برادر و خواهر، بین این گونه افراد. حال با تحقیق عدالت یک امر بسیار مهمی حاصل می شود و اون عدم نزاع و شقاق بین خویشاوندان. از این رو یکی از مسائل مهم این است که در جانب ارث و میراث بحث عدالت مطرح می شود. همانطوری که عرض شد با مطرح شدن بحث عدالت، بر کار آمدن قضیه عدالت و با ایجاد عدالت، اینجاست که هر کدام از این
خویشاوندان، هر کدام از این در واقع ورثه وارث کنندگان، اینجاست که همه به اتفاق تسلیم حق می باشند، همه به اتفاق به این قسمت راضی می باشند و با این تسلیم و با این رضایت خوشنودی در نهایت نه تنها نزاع و شقاق و اختلاف و درگیری ایجاد نمی شود، بلکه همه از این قضیه راضی می باشند و در نهایت همه خوشبخت و رستگار. در غیر این صورت چنان که عدالت تحقیق نشود، نه فقط تحقیق عدالت در بین خویشاوندان و در باب ارث و میراث، تحقیق عدالت یک مفهوم وسیع است، چه در بین خویشاوندان و چه در بین در واقع همسایگان و چه در بین افراد یک شهر و به طور عموم در یک جامعه. چنان که در یک جامعه عدالت تحقیق نیابد، نارضایتی ها خود به خود پیش می آید. چنان که عدالت در یک جامعه محقق نشود، در اون جامعه هرج و مرج پیش می آید، درگیری پیش می آید، آرامش از اون جامعه سلب خواهد شد. پس اینجاست که تحقیق عدالت، تحکیم کردن بحث عدالت در یک جامعه یک امر ضرورت شرعی و قانونی. از این بابت بحث عدالت در جامعه یک بحث بسیار مهمی است، علی الخصوص در جانب بحث میراث که در بین خویشاوندان مطرح می شود. و اینجاست که با تحقیق مفهوم عدالت در بین خویشاوندان در تقسیم ارث و میراث دیگر هیچ گونه اختلافی پیش نمی آید. و اینجاست که این خانواده و این در واقع اهل و فامیل و خویشاوندان، هر چقدر که این دایره خویشاوندی هم وسیع باشد، اینجاست که همه و همه با تحقیق عدالت نسبت به یکدیگر مهربانتر خواهند شد. اجازه فرمایید همین مبحث دیدگاه اسلام در مورد ارث و میراث به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.